تماشا خوش اومدید. من رجا اسدی هستم. در برنامه این هفته رجا اینجا وضع خیلی خراب. فیلم پری ساخته سیامک اعتمادی. حالا ایشالله پسر شما درگیر این چیزا نشده باشه، ولی باید اینا رو بهتون میگفتم. سیری در جهان موسیقایی چارلی چاپلین. سیدی لربی شرکاوی پای صحبت یکی از جذابترین طراحان رقص معاصر. پری نام اولین فیلم سینمایی بلند سیامک اعتمادی، کارگردان ایرانی ساکن آتنه که در یونان ساخته شده. فیلم داستان زنی سنتی به نام پری رو روایت میکنه که برای دیدن پسرش بابک با همسرش به یونان میاد، اما بابک ناپدید شده. این فیلم در زمستان گذشته در جشنواره فیلم برلین مورد توجه منتقدان و تماشاگران قرار گرفت. گزارشی ببینیم از محمد عبدی، منتقد فیلم، درباره پری. تو هم مثل اونی، تو وجودت یه چیزیه. پری داستان یک مادر ایرانیه اسم پری که میاد آتن برای دیدن پسرش که اونجا دانشجوه. پری به همراه شوهرش فرخ و داستان اونجا شروع میشه که اینا میرسن به فرودگاه و بابک پسرشون نمیاد در فرودگاه کنار برداره. داستان این خانواده است و داستان این زن پری که مجبور میشه برای پیدا کردن پسرش در یه شهر غریب، هر گوشه و کنار شهر که لازمه، هر کاری که باید بکنه رو میکنه که پسرش رو پیدا بکنه. در جریان این داستان خود شخصیت و خود زندگیش کاملا تغییر میکنه. حالا ما باید از کجا شروع کنیم؟ از این محله ها شروع کنیم؟ مهاجرات توش بیشتره. دیدین؟ سوال کنین، شاید پسرتون رو بشناسن. مادر من پری هر چند سال یه بار میاد آتن به دیدارم و هر موقع که میاد آتن، میدونی خانواده ایرانی بعضیاشون به خصوص اونایی که انگلیسی بلد نیستن راحت نیست بسشون این سفر جا به جا شدن، من میرم تو فرودگاه منتظرش میشم. موقعی که میاد با هم میان خونه من. یه روز که منتظرش بودم میخوام پرواز تاخیر داشت، گفتم اون اگه من نبودم اینجا شما چیکار میکردی؟ گفتش من پیدات میکردم. گفتم بابا شما که زبون بلد نیستی، آدم خجالتی هم هستی، موقعی که میگی من همین هر جا شهر با من میای چطور منو پیدا؟ گفت من پیدات میکردم. آقا اینجا وضع خیلی خرابه. حالا ایشالله پسر شما درگیر این چیزا نشده باشه، ولی باید اینا رو بهتون میگفتن. به حرف تو گوش کردم، اینم نتیجهش. اینم بهشت برینت. راضی شدی؟ نسپید سلامش برف گوشتش تشنه بسوز که باید بسوز. I give my life for بابک. He's my everything. این بابک رو دیده؟ من خودم ایرانی هستم، فرهنگ ایران رو میشناسم، واسه همینم فکر کردم اگر این شخصیت کاملا سنتی باشه و مذهبی باشه جالب تره، به این مفهوم که اون موانعی که باید از روش عبور بکنه سخت‌تر میشه که داستان رو جذاب‌تر میکنه. از اون نظر همه چی هم وارد اون بخش داستان میشه، چه طبقه اجتماعی این شخصیت، چه مذهبش، چه زبونش، چه روابط خانوادگیش با شوهرش، با پسرش، همه اینها مثل لایه‌هایی بودن که در طی این ماجرا باید کم کم یا بعضی وقتا هم با خشونت برداشته می‌شدن تا بتونیم عمیق‌تر بریم در درون شخصیت خود همین زن. تو شکی نکردی؟ مگه من تا حالا بهت دروغ گفتم؟ فکر می‌کنی واسه چی نمیومد ایران؟ گفتم پسر جوونه توی کشور جدیده، زندگی دانشجوی، فرصت میخواد خودش پیدا کنه. سالها سری مزخرفات رو بهم میگی. تقصیر من چیه؟ تو اصرار کردی پسر بفرستیم تو این خراب شده. تو هم قبول کردی. چاره ای نداشتم، من یک کسی گوش به حرف من میداد. موقع بچه رو پر کردی به اون داستان شای پریون. من فقط صلاحش رو میخواستم. بفرما، اینم صلاحش، اینم بهشت برینت. این واسه من که شخصیت اصلی فیلم زن باشه، واسه من یک مدرسه بود که سعی بکنم موضوعها رو، زندگی رو از دیدگاه این زن ببینم. از طرف دیگه موقعی که شخصیتایی که می‌نویسی خیلی وقتا خیلی از وجود خود شخصیت خود تو رو توش هست دارن و به این مفهومم پری یک زنه، ولی از یه طرف دیگه خود منم هستم، به این مفهوم که
تجربه‌هایی که می‌کنه در طی داستان و اتفاقاتی که واسش می‌افته، البته داستانه و چیز نیستش، ولی یه جوری واسه خود من هم افتاده. سالیان سال در آتن زندگی میکنم، میشناسم شهر رو و میخواستم همه چی واقعی باشه، همه چی در لوکیشن های واقعی میخواستیم فیلم برداری کنیم، هر چقدرم سخت بود، حتی در موقع شورش های خیابونیش یا در دانشگاه هاش، همه جا. و این باعث شد که از یه طرف جو یکم سیاه تر، یکم نمیدونم حالا ترسون کلمه درستی باشه، ولی از طرف دیگه هم اون انرژی و اون هویت خاصی که شهر آتن هم داره، به خصوص در این جاهای به خصوصش، باعث شد که داستان اینجوری شکل بگیره. ما سعی کردیم در فیلم برداری رو هر چقدر که میشه بر روال سناریو کار بکنیم، یعنی داستان از اول شروع بکنیم و با آخرش بریم، به خاطر خود شخصیت هم همین طوره در داستان، و این باعث میشد که کم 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 بازیگر و کاراکتر سناریو به هم نزدیک بشن. خیلی وقتا ملیکا خودش اون کاراکتر از منم بهتر میشناخت، مثلا میگفتیم سناریو اینجا باید عوض بشه برای اینکه این خانم در این شرایط شاید اینجور عمل بکنه. تشنم به خون خودم که ریخته وسط میدون. آتیش بچه منه بابک، اما باید بسوزم تا آتیش بشم. نمیشه صحبت از سینمای صامت بشه و یادی از چارلی چاپلین، هنرمند محبوب تاریخ سینما، نشه. اما چاپلین پیش از اینکه قدم در دنیای سینما بذاره یک آهنگساز خودآموخته بود. اون برای خیلی از فیلماش خودش موسیقی متن ساخت و در سال 1973 اسکار بهترین موسیقی فیلم رو برای روشنی‌های صحنه گرفت. با اینکه چاپلین نه میتونست نوت بنویسه و نه میتونست نوت بخونه و برای این کار از آهنگسازهای دیگه کمک میگرفت، اما از اول میدونست که دقیقاً دنبال چیه و هیچ نوتی بدون تایید اون تغییر نمیکرد. موزه موسیقی فیلارمونیک پاریس در نمایشگاهی به نام چارلی چاپلین مرد ارکستر سفری ترتیب داده به دنیای موسیقایی چاپلین که تماشا ازش دیدن کرده. فیلارمونی پاریس میزبان نمایشگاهی با عنوان چارلی چاپلین مرد ارکستر. پیشنهاد نمایشگاه کشف دوباره آثار این فیلمساز بزرگ از دریچه موسیقیه. موسیقی هم در فیلماش و هم در محیطی که توش رشد کرده. چون موسیقی در تمام دوره‌های زندگی چاپلین حضور داره. او در 1889 در لندن به دنیا آمد. از کودکی وارد حرفه خانوادگی شد. پدر و مادرش هر دو خواننده حرفه‌ای موزیکال بودند. خیلی زود چاپلین به صورت خودآموخته اول نواختن ویولون و بعد پیانو و ویولونسل رو یاد گرفت و وارد گروه تئاتر فرد کارنو شد. سفر کردن به آمریکا با این گروه این امکان رو فراهم کرد که تهیه کننده سینما چاپلین رو کشف کنه و به همکاری دعوتش کنه. از اونجا زندگی حرفه‌ای چاپلین بر پرده سینما آغاز شد. با شروع کار در سینما پرسوناژ مشهورش رو خلق کرد که از همون فیلمای اول قابل شناساییه، با اون سیبیل کوچیک، کلاه گرد، عصا و کفشایی که براش خیلی بزرگه. و از همون اول شخصیت سینمایی اون با موسیقی عجین بود، به این معنی که در حرکات او ریتمی شبیه به رقص وجود داشت. اون
در ابتدا یه جور رقص مبارزه طلبانه رو به نمایش میذاشت. دائما با سایر بازیگرا در تعامل بود. گاهی حتی به صورت خشن. اما به مرور زمان حرکات او شکلی شاعرانه تر گرفت. برای مثال در فیلم پسر بچه. چارلی میرقصه تا به موانع سر راهش برخورد نکنه. میشه گفت واقعا رقص بخشی از هویت پرسوناژ اونه. و وقتی قرار شد خودش موسیقی فیلم روشنایی های شهر رو بسازه، براش شانس فوق العاده ای بود. چون بالاخره میتونست اون موسیقی رو که به عنوان بازیگر در ذهن داشت، بر روی تصاویری که خلق کرده بود بذاره. سال 1927 سینما ناطق شد. همه سینماها مجهز به بلندگو شدن تا فیلم‌ها رو با صدا پخش کنن. چاپلین در ابتدا نمیدونست چه موضعی بگیره. پرسوناژ ولگرد اون نمیتونست سخنگو بشه، چون در این صورت شاعرانگی جهان شمول خودش رو از دست میداد. در نتیجه اون در وهله اول از ساختن فیلم ناطق چشم پوشی کرد. اینا تو روشنایی‌های شهر می‌بینیم که در سال 1931 بر پرده سینما آمد و بعدش هم در عصر جدید محصول 1936. اما منظور این نیست که فیلم‌های این دوره اون صامت بودن. اتفاقاً اون از فرصتی که این تکنولوژی جدید فراهم کرده بود نهایت استفاده رو کرد تا بتونه موسیقی مورد نظرش رو بسازه. اما نمی‌خواست از حرف زدن استفاده کنه که در اون زمان در آغاز راه بود و از نظر ضبط صدا کیفیت مطلوبی نداشت. پس چاپلین منتظر موند. از طرفی منتظر یه ایده ناب برای فیلمی که در اون کلام جای درستشو داشته باشه و از طرف دیگه برای اینکه تکنولوژی اینقدر پیشرفت کنه که کیفیت صدا بهتر بشه. این اتفاقی بود که بالاخره با دیکتاتور بزرگ در سال 1940 میسر شد. این به نوعی مرگ پرسوناژ چارلی هم بود، ولی در این حال او شکل دیگه ای از کمدی رو خلق میکرد که حالا بیشتر بر پایه کلام بود تا پانتومیم. کلام جایگاه مهمی در فیلم دیکتاتور بزرگ داره. پرسوناژ هینکل در فیلم یه سری حرفای نامفهوم به هم میبافه که در اونها کلمات آلمانی گنجونده شده و به این شیوه چاپلین سخنرانی های عمومی هیتلر رو مسخره میکنه. اون نگاهی انتقادی به استفاده از کلام در سالهای آغازین سینمای ناطق داشت. اینو در ابتدای فیلم روشنایی‌های شهر به نمایش گذاشته. در صحنه رونمایی از مجسمه دولتی وقتی شهردار برای معرفی مراسم سخنرانی می‌کنه، چاپلین با دهنه ورودی یک ساکسیفون یا خدا می‌دونه چه ساز بادی دیگه ای اونو صداگذاری کرده. و در نتیجه سخنرانی به یک چیزی با ایما و اشاره و نامفهوم بدل شده که اتفاقاً یادآور سخنرانی دیکتاتور بزرگ که بعدتر ساخت هم هست. اینجا با نحوه موضع‌گیری چاپلین در قبال صدا مواجهیم و اینکه چطور از اون یه عنصر کمدی می‌سازه. برای چاپلین همه این اشکال مختلف هنری در یک شکل واحد خلاقانه گرده هم میاد. به این دلیل هم هست که نام نمایشگاه چارلی چاپلین مرد ارکستره. این ایده رو تداعی میکنه که چاپلین از ابتدا تا انتها همه چیزو خودش هدایت میکرده و تفاوتی میان هنر صامت و ناطقش نیست. لربی شرکاوی یکی از مطرح‌ترین طراحان رقص معاصره. این طراح رقص 44 ساله بلژیکی 50 اثر در کارنامه هنریش داره، از باله و رقص معاصر گرفته تا تئاتر، فیلم و موزیک ویدیو. در سالهای اخیر هم جوایز متعددی گرفته. تماشا به دیدن شرکاوی رفته و درباره تنوع آثارش باهاش گفتگو کرده. برای من رقصیدن با دیدن برنامه‌های تلویزیون شروع شد. وقتی که خیلی جوان بودم، نسل من نسلی بود که MTV تماشا می‌کرد. خواننده‌های مثل مایکل جکسون رو، هنرمندایی که آواز می‌خوندن و می‌رقصیدن مثل کیت بوش یا مادونا. اینا برای من الهام بخش بودن و به من انگیزه رقصیدن دادن.
من به صورت خودآموخته با تماشای اینا در تلویزیون رقص یاد گرفتم و کم کم جسارت لازم رو پیدا کردم که به کلاس رقص برم. همین شد که وقتی 20 ساله شدم تونستم با قاطعیت بگم میخوام برقصم. همه تمرکزم رو روی رقص معاصر گذاشتم چون از دیدنش لذت میبردم و میگفتم این کاریه که برای من جذابه و میتونم این لذت رو به کسایی که رقص منو تماشا میکنن منتقل کنم. ایمان عنوان یکی از اجراهای اولیه شرکاویه، نمایشی که در بحبوحه حمله نظامی آمریکا به عراق و متأثر از همین ماجرا خلق شده. استفاده از موسیقی زنده و آوازخونی بر صحنه که در این کار وجود داره، از این به بعد ویژگی ثابت و منحصر به فرد طراحی‌های شرکاوی میشه. ما توی این کار از موسیقی قرون وسطایی استفاده کردیم. موسیقی آرس نوا که در قرن 14 ظهور کرد و خیلی ظریف و کم نظیره. در عین حال مربوط به دورانی تراژیک و سیاه از تاریخ بشریه. زمانی که خشونت وحشتناکی وجود داره. من متوجه شدم که از قرون وسطا تا الان چیز زیادی تغییر نکرده. درجه صفر عنوان رقص دو نفره با شرکت خود شرکاوی و همراهی رقصنده و طراح رقص مشهور بنگالی بریتانیایی یعنی اکرم خان. هر دوی اونها از خانواده های مسلمان میان ولی در اروپا بزرگ شدن. اجرای اونها با درهم آمیختن رقص پیچیده هندی کاتاک و رقص معاصر محل ملاقات فرهنگ هاست. درجه صفر اولین اجرا از مجموعه رقصهای دو نفره شرکاوی با رقصنده های فوق‌العاده ای از سنت های مختلفه. مبنای نمایش رو بر قصه گذاشتم که اکرم خان برام تعریف کرد. داستان سفر او از بنگلادش تا هند. It's amazing how much a passport holds, how much power a passport holds. A passport holds between a good life and a bad life. Between life and death, I mean, it holds everything in just a piece of paper. And it was just incredible how much I wanted to hold on to it. My eyes were like a hook. I studied it as it was passed, like, it was like, passed from one guard's hand to another guard's hand to another guard's hand. And my passport was different because it was red. So I could study it, I could keep track of it. But the other passports were Bangladeshi because predominantly, the predominant nationality of these people who were congregated there were Bangladeshi, so they're the green one. ما دنبال این بودیم که هم زمانی رو به کار خودمون اختصاص بدیم، هم زمانی برای تأثیر گرفتن از کار طرف مقابل بذاریم. عنوان اجرا اشاره به نقطه ای داره که آب تبدیل به یخ میشه. آب وقتی مرز صفر درجه رو رد میکنه فرم دیگه ای میگیره. ایده کار همین متحول شدن بود، همین ایده مرز. وقتی از چیزی ناشناس که از جای دیگه ای اومده الهام میگیریم، تنها کاری که از دستمون برمیاد اینه که اون چرا که دیدیم برای خودمون ترجمه کنیم. خود من مراکشی هستم و خوب میفهمم چقدر فرق است بین این که خصلت‌های ویژه هر فرهنگ رو از درون اون تجربه کنی یا از بیرون. از طرف دیگه من همیشه بیرون همه این فرهنگ‌ها هم بودم. هیچ وقت نه واقعا احساس کردم فلاندری هستم، نه خودم رو کاملا عرب میدونم و نه کاملا اروپایی. و بعد یه موقعی متوجه شدم که با همه اینها مرتبطم. اصلا شاید وظیفه ما این باشه که بیشتر و بیشتر دیگران رو یاد بگیریم و همینطور با اونها یاد بدیم که ما کی هستیم و چطور عمل میکنیم. این یه مسئولیت مضاعفه که هم خودت رو برای دیگری ترجمه کنی و هم حرف دیگری رو برای خودت. جذب کردن، تغییر کردن و تغییر دادن دیگری. این مبادله موضوع مورد علاقه منه. من
من میخواستم با شانتالا کار کنم. هدفم هم فقط یاد گرفتن رقص کوچیپودی نبود. این شانتالاست که به کوچیپودی جسمیت میبخشه. باید اینو فهمید که همه این سبک‌های مختلف رقص به واسطه آدم‌هاست که وجود دارن. یعنی آدم‌ها پیاپی حرکات رو منتقل میکنن و زنده نگه میدارن. بازی عنوان اجرای دو نفره دیگه با همراهی رقصنده کلاسیک هندی شانتالا شیوالینگاپا. مرکزیت کار با دو مفهوم در هم تنیده شده. نقشی که بر روی صحنه بازی میشه و بازی‌هایی که آدم‌ها در زندگی می‌کنن. من و شانتالا متوجه شدیم که هر دو در بازی به دستامون نیاز داریم و در نتیجه دست‌ها در کار مشترک ما اهمیت پیدا کردن. در رقص شانتالا دستا بسیار مهمن. برای منم همینطور. یعنی همیشه در رقصم دنبال یک سیالی و ایجاد جریانی با انگشتامم. در نتیجه بسیار خوشحال بودم که با رقصنده‌ای کار میکنم که در مورد استفاده کردن از دست حساسه و زبانی برای بیان اونا داره. زمانی که خودم میرقصم تازه یادم میاد چه کار سختیه. در نتیجه با رقصنده های کارام همدردی بیشتری پیدا میکنم. وقتی در دوره هایی کمتر میرقصم خیلی در مورد اونها سختگیر میشم. چون توقع زیادی از اونها دارم و میخوام کارا رو در جهت مشخصی پیش ببرن. ولی وقتی دوباره خودم میرقصم میبینم چقدر انرژی و تمرکز نیاز داره و در نتیجه ملایم، آروم و فروتن میشم. شنزار دوئت دیگه ای این بار به همراه رقاص برجسته و خلاق فلامنکو ماریا پاخس. شرکاوی ماریا پاخس رو رقصنده معاصری میدونه که از زبان رقص فلامنکو و همچنین از مفهوم زمان در کارش استفاده میکنه. اجرای این دو که از حرکت شنهای صحرا الهام گرفته سفریه برای مکاشفه شاعرانگی میان این دو رقصنده. برای من مهمه که از آدمهایی که با من کار میکنن نام ببرم، چون باید متوجه بود که خلق هنری یه فرایند گروهیه و کاری که دو نفر با هم خلق میکنن هرگز به تنهایی میسر نیست. شرکاوی نمایش سوترا رو در سال 2008 به صحنه برد. این کار رو 17 راهب رزمیکار متعلق به معبد بودایی شاولین چین اجرا میکنن. این اجرا پاسخ شرکاوی به این پرسشه که چطور میخواد در کارش از هنرهای رزمی استفاده کنه. رابطه جسمیت اونها با معنویتشون برای من جالب بود. یعنی ما با یک کار فوق‌العاده پرتحرک فیزیکی طرفیم. ولی همه این حرکات قراره در نهایت بدن رو به یه سکون و بی‌حرکتی برای مدیتیشن یا همون تعمق برسونه. آنتونی گورملی مجسمه ساز شهیر و همکار طولانی مدت شرکاوی طراح صحنه این اثره. جعبه های چوبی او که شباهت به قطعات لگو دارن ترکیب بندی های متنوعی رو به نمایش میذارن. این راهب‌ها تخیل بی‌نظیری داشتن. مثلا یه جعبه رو می‌ذاشتیم و همه داخل اون می‌رفتن و ناگهان جعبه تبدیل به یک قایق می‌شد. قایق کوچیکی که آدم‌های زیادی سوار اونه. و این درجا تصویر دریای مدیترانه رو تداعی می‌کرد. همه اون آدم‌ها که سوار قایق سعی می‌کنن خودشونو به اروپا برسونن یا چیزای شبیه اون. یعنی ایده‌های ساده و معصوم ناگهان تصاویر بسیار قوی و مؤثر ایجاد می‌کردن.
کنتاپورن. هدف من به عنوان یک طراح رقص باز کردن این درها برای همه است. نشون دادن اینکه چقدر میشه از ورای همین حرکات و رقص دیگری رو فهمید. اینکه درست نگاه کنی اون چطور حرکت میکنه و با تقلید از این حرکت بتونی بهتر رو بفهمی. درسته که کلام برای حرف زدن وجود داره، ولی زبان بدن هم شیوه متفاوتیه برای ورود به جهان و روح آدمهای دیگه. یا حبیبی قبلتون من گبیگه ابی مالن ابی برنامه این هفته هم تموم شد. ممنون از همراهیتون. یادآوری میکنم که تماشا رو میتونید دوباره روی وبسایت و یوتیوب بی بی سی فارسی ببینید و گزارش هاش رو هم مثل همیشه روی شبکه‌های اجتماعی بی بی سی فارسی دنبال کنید. تا برنامه دیگه، خداحافظ.